علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سوال کردن نظرتون درباره ابو محمد مدنی چیست؟ چگونه یک آدم است؟ آیا درس‌های ایشان رو توصیه میکنید؟ نه خیر، من درس‌های این شخص توصیه نمیکنم. یک شخص تقریبا مجهول الهویه هست، خیلی شناخته شده هم نیست، بیشتر به لحاظ چهره خود، فقط به لحاظ شخصیت معلوم نیست، از پشت فضای مجازی شناخته شده و افکاری برخلاف اعتقادات اهل سنت داره. در بحث تکفیر بسیار آدم بی ضابطه است، بی قانون است. در ما طالب علمای اهل سنت در جماعت بر اومدیم تا همین روزه، همین طالبایی که در دعوت به حاضری است، من به تمام مسئولیت میگم، همه طالب علمای تاجیکی که به دعوت مشغول بود تا دیروز همین حاضری است. بعد همین زیناکاری، خبیثی، فحاشی، فاحشه‌گری، مشرک لعین واقع و افکار و اعتقاداتی که دارد موافق افکار و اعتقادات علمای بزرگ سلف صالح و روش اهل سنت و جماعت نیست و توصیه نمیکنم که درسای گوش کرده بشه. و کسایی که درسای گوش میکنن عده‌ای بسیار جوانانی تندرو بار میآیند که جز تکفیر، جز به اصطلاح با دشمنی با مسلمانان دیگه اصلا کاری ندارن. عموما یک سره دیگه و هم یک حالتی میشه که غیر از خود دیگه اصلا کسی مسلمان قبول ندارن، فقط از او هر غیر از امو عالم خود دیگه علما شما سوال بکنین از این افراد، بگین کدام عالم مشهور و بزرگ قبول داری که او هم مسلمانه؟ یک عالم مشهور نام ببر که او هم مسلمانه، تو قبول داری مسلمانه. غیر از گروه خودش کسی مسلمان نمیدانن عموما. از او اگه سوال بکنین شاید حالا بگن که نه ما چنین چیزی نمیگیم، اما از او سوال بکنین. خب از علمای بزرگ، مثلا منظور همین زمان است، علمای معاصر، علمای بزرگ کدام که قبول داری مسلمان است؟ عموما متاسفانه بسیار، حتی شیخ البانی رو تکفیر میکنن، شیخ ابن عثیمین رو تکفیر میکنن، شیخ ابن باز رو تکفیر میکنن. بسیار از پیروان اینها چی هست. توصیه میکنم که هرگز درسایش گوش نکنید. یک آدم بر منهج غیر درست و بر راه غیر صحیح است. في سجن طاغية لنا أخوات، فلمثل هذا تذرف العبرات، ويحل في قلب الصدوق هشاشة.